شنونده عزیز، سخن را با امید سرنگونی ظلمت سرشتان و سرافرازی و آزادی وطن پر افتخار خیش با تفاول به دیوان لسان الغیب حافظ شیراز پایان می‌بریم. چرا نه در پی عزم دیار خود باشم؟ چرا نه در پی عزم دیار خود باشم؟ چرا نه خاک سر کوی یار خود باشم؟ غم غریبی و غربت چو بر نمی تابم، به شهر خود روم و شهر یار خود باشم. ز محرمان سراپرده وصال شوم، ز بندگان خداوندگار خود باشم. چو کار عمر نه پیداست بار آن اولی، که روز واقعه پیش نگار خود باشم. ز دست بخت گرانخواب و کار بی سامان، ز دست بخت گرانخواب و کار بی سامان، گرم بود گله رازدار خود باشم. همیشه پیشه من عاشقی و رندی بود، دگر بکوشم و مشغول کار خود باشم. بود که لطف ازل رهنمون شود حافظ، بود که لطف ازل رهنمون شود حافظ، وگرنه تا به ابد شرمسار خود باشم.